به نام خدا. با تدریس زبان انگلیسی کنکور در خدمت شما هستیم. این ویدیو و ویدیوهای بعدی که انشاء ضبط میشه کاملا رایگانه و با هم پیش میریم. خب زبان انگلیسی کنکور می‌بینیم که از دو بخش تشکیل شده، یکی سال سوم دبیرستان و یکی هم پیش دانشگاهی. ابتدای مقدمه رو خدمتتون عرض میکنم. میخوایم ببینیم تو این جزوه چه چیزایی بحث شده و طرز خوندن زبان انگلیسی کنکور چجوریه. خب زبان انگلیسی کنکور از چهار تا بخش تشکیل شده، یکی واژگان، گرامر، یکی کلاس تست و یکی هم ریدینگ. خب قسمت واژگان رو که باید شما از کتاب‌هایی که واژگان این دو سال رو، یعنی سال سوم و پیش دانشگاهی رو دارن به طور کامل مطالعه کنید. خب روش مطالعه واژگان هم اینجوریه که شما توی یک چهارم برگه یک برگه خیلی کوچیکی واژه انگلیسی رو نوشته، بعد معنیش رو جلوی اون می‌نویسیم. خب ولی برای یادگیری بهترش خیلی خوبه که برای اولین بار که با یک لغت جدید آشنا میشین اون رو با اون کلمه جمله بسازید. حالا جمله انگلیسی شد که بهتر، ولی اگه جمله فارسی هم شد عیبی نداره. مثلا من یک مثال خدمتتون عرض میکنم. با کلمه اپل که میشه سیب، یک جمله انگلیسی اول میسازم I eat apple every day، من هر روز سیب میخورم. یا مثلا جمله فارسی میتونید بنویسید، بعد اون میتونید تو ذهنتون تداعی بکنید، بعد به جای اون کلمه انگلیسی بذارید. مثلا دارم میگم من هر روز اپل میخورم. خیلی ساده. خب میرسیم به قسمت گرامر. قسمت گرامر رو انشاءالله با هم به طور کامل بحث میکنیم، مثال هایی رو میاریم، حل میکنیم. اشکالاتون رو میتونید از من سوال بکنید. قسمت بعدی کلوز و ریدینگه که اول روش حل تستاشو بهتون به طور مختصر میگم و چی کار بکنیم وقتی که تستاش مواجه شدیم. بعد چند تا مثال از کنکورهای اخیر رو، چند تا تستای تالیفی رو با هم بررسی میکنیم، ریدینگ‌های کلوزهای تالیفی رو با هم بررسی میکنیم. خب برای مطالعه زبان توصیه میشه که روزی نیم ساعت حداقل وقت بذاریم. اینجوری نباشه یه روز 3 ساعت بخونیم، یه روز چی. بهتره که به تدریج پیش بریم و اینجوری بازدهش خیلی بهتره. خب این توی این نیم ساعت 15 تا 20 دقیقه اون رو به واژگان اختصاص بدیم، 10 تا 15 دقیقه به گرامر و بقیه چیزا کلاس. ببین واژگان خیلی به درد میخوره، حتی توی کلاس، حتی توی ریدینگ خودش هم ازش سوال میاد، برای همین میگم وقت بیشتره. ولی خب یه وقت یکی از واژگانش خیلی قویه، 10 دقیقه رو به واژگان وقت اختصاص بده، 20 دقیقه رو مثلا به گرامر و بقیه چیز. این دیگه بستگی به خودتون داره، حداقل روزی نیم ساعت رو لطفاً اختصاص بدید. خب میریم سر بحث اصلیمون، گرامر. از سال سوم شروع میکنیم. گرامر درس اول زبان 3 دو تا بخش داره، یکی جمله‌وار اسمی و یکی هم be going to. خب از اول شروع میکنیم، جمله‌وار اسمی. خب اول اینکه یک چیزی رو میگم که شما قبلا میدونستین و ساده هم هست. وقتی میخوایم با کلمات پرسشی WH دار جمله‌ای رو بسازیم، این کلمات پرسشی WH دار مثل where، what، when و خیلی چیزای دیگه، اینا رو اول جمله میاریم. بعد از اون جمله‌ای که باید بعد از این کلمه WH دار بیاد، ساختار سوالی باید داشته باشه حتما. مثلا when did مریم call you. ببین این when کلمه پرسشی WH داره، جمله بعدش ساختار سوالی داره، معنیش میشه مریم کی به شما زنگ. حالا بعد وقتا این کلمات پرسشی WH دار وسط جمله میاد. در این حالت جمله بعد از اون حتما باید ساختار خبری داشته باشه. ببینید اینجا ساختار سوالی داشت وقتی که اول اومد، حالا که وسط جمله اومده باید ساختار خبری داشته باشه. به کلمه پرسشی
بعد جمله بعد از اون جمله‌وار اسمی میگیم. پس جمله‌وار اسمی تعریفش این شد. به کلمه پرسشی WH دار که وسط جمله میاد و جمله بعد از اون جمله‌وار اسمی میگیم. خب حالا دو تا مثال خدمتتون عرض می‌کنم. I don't know when مریم called you. من نمیدونم کی مریم به شما زنگ زد. Please let us know where you want to go tomorrow. لطفاً بذارید ما بدونیم که شما فردا کجا میخواهید برید. خب این جمله‌وارای اسمی یا جملاتی که این جمله‌وارای اسمی رو درون خودشون دارن میتونن مورد سوال قرار بگیرن در جمله دیگه. برای اینکه این عبارت‌ها رو سوالی بکنیم حتما عبارت قبل از جمله‌وار اسمی رو سوالی می‌کنیم و به خود جمله‌وار اسمی کاری نداریم. خیلی دقت کنیم. مثال خدمتتون عرض می‌کنم. Do you know when مریم called you؟ ببینید می‌خواستیم همین جمله رو سوالیش بکنیم. I don't know when مریم called you. ببینید از اینجا تا اینجا جمله‌وار اسمی، از when تا you. ببینید توی اینجا این جمله‌وار اسمی رو کاری نداشتیم. when مریم called you، when مریم called you. ولی قبل از جمله‌وار اسمی رو تغییر دادیم برای سوالی کردنش. I don't know do you know. پس به جمله‌وار اسمی هیچ کاری نداریم. این خیلی میتونه تستای خوبی هم ازش تو کنکور میاد و معمولا بچه‌ها بعضی وقتا اشتباه میکنن به خاطر اینکه اینجا رو عمل سوال میبینن، اینجا رو جا خالی میدن. بعد اینا فکر میکنن بعد این ساختار درون جمله‌وار اسمی رو سوالی بکنن. برای همین خیلی جای نکته خیزیه. پس این نکتهش مهمه که وقتی دیدین آخر جمله علامت سوال گذاشتن، اینجا جا خالی دادن، فکر نکنید جمله‌وار اسمی رو باید سوالی بکنید. وقتی که کلمه پرسشی در وسط جمله میاد فقط بعد از اون میتونه ساختار خبری داشته باشه. این کلمه پرسشی میاد اینجا بعد حتما باید ساختار خبری داشته باشه، نه ساختار سوالی. چه عبارت قبلش سوالی باشه چه خبری. اینجا سوالیه، اینجا هم خبری. خب این نکته رو با هم حالا یک تست دیگه هم حل میکنیم مثل همین سوالی که بهتون گفتم. You remember what جای خالی علامت سوال. Did he say he said does he say he says. خب باز توجه به توضیحاتی دادیم گزینه 2 درسته. برای چی؟ Did he say سوالیه. اینجا گفتیم باید حتما کلمه پرسشی وقتی وسط جمله میاد بعد از اون ساختار خبری داشته باشه. پس این که غلطه. does he say هم سوالیه. he says به حال برمیگرده، he said به قبل برمیگرده. ترجمه اگه بکنیم معنا برای ما مشخص تر میشه. آیا خاطر شما میاد که اون پسر جای خالی، اون پسر باید به قبل برگرده دیگه. چه چیزی را گفت قبلا. he said پس درست. خب بخش اول تموم شد. حالا تستای تکمیلیشو در انتها میارم براتون خوردم و با هم انشالله بررسی میکنیم. خب میرسیم بخش دوم be going to. خب برای be going to 2 تا کاربرد ذکر شده تو کتاب شما. یکی وقتی قصد انجام کاری رو در آینده نزدیک داریم، مثالشو آوردم، و یکی هم که پیشبینی اتفاق در آینده نزدیک میخوایم انجام بدیم از be going to استفاده میکنیم. خب مثلا اولی این I'm going to drive your car. من میخوام ماشین شما رو برانم. در آینده نزدیکه. will برای آینده دوره. حالا این نکته‌ای که کتاب شما هم نگفته زیاد روش تکیه نکرده ولی خب من بهتون میگم. برای کاربرد دومی یک مثال دیگه بهتون میگم. Are you going to fail the test again؟ آیا تو میخوای دوباره در این آزمون مردود شی؟ این هم برای پیشبینی آینده نزدیکه. بعد از عبارت be going to همیشه یک مصدر بدون تو میاد. این going to fail یه مصدر و بدون تو. going to drive مصدر و بدون تو. برای منفی کردن عبارت‌های این be going to
باید بعد از be یک not اضافه کنیم. مثلا he is not going to study medicine. اون نمیخواد در آینده درس پزشکی را بخواند. برای سوال کردن این عبارت باید به جای be باید جای B را با فایل عوض کنیم. Is he going to study medicine؟ یعنی he is not going to study medicine. این study medicine to going to study medicine تغییری نمیکنه. فقط B رو با فایل عوض میکنیم. Is he؟ is. خب این بخش هم تموم شد. میریم نمونه سوالاشو با هم بررسی میکنیم. درس نسبتا آسونی بود. چیز خاصی نبود. ولی خب این چند تا نمونه سوال حل میکنیم که دستتون میاد. They called me to ask what جای خالی next. They do they to do did. خب گزینه صحیح گزینه 3 هستش. do they و did که سوالی میشه. حالا این که در گذشته این هم do they سوالی میشه. این دو تا غلطه و بین گزینه 1 هسته گزینه 3 درسته. سوال 2 Have you changed your mind about selling your books? No, I جای خالی sell them. I can, I don't need, I'm going to, I'm not going to. شما تغییر دادین نظرتون رو درباره این که میخواین کتاباتون رو بفروشین. میگه نه. پس وقتی میگه نه یعنی میخوام بفروشمش دیگه. پس I'm not going to که من نمیخوام بفروشمش غلطه. من میتونم بفروشمش. خب اینم ربطی به سوال نداره. I don't need اینم مثل همین غلطه. من میخوام بفروشمشون. سوال 3 Did she ever told you with the machine میخوام how she works, how does she work, how she work, how did she work. خب میگه آیا اون دختر تا حالا بهتون گفته با اون ماشین چجوری کار میخواد بکنه، چجوری کار میکنه؟ خب how does she work که سوالیه. گفتیم وقتی که WH وسط جمله میاد بعد از اون حتما ساختار سوالی نداشته باشه، ساختار خبری داشته باشه. این وقتی دید آورده یعنی مربوط به زمان گذشته. پس she works غلطه. اینجا هم باز دید اومده سوالی میشه. پس گزینه درست she worked. how she worked. میریم سوال 4 رو با هم بررسی میکنیم. Your shoes are dirty. یکی میگه کفشتون کثیفه. Yes, I know. I جای خالی them. I'm going to clean. Have cleaned. I'm cleaning. Cleaned. خب من میخوام تمیزشون کنم در آینده نزدیک. I'm going to درسته. Nobody can depend on what Maryam promises. What does Maryam promise? What promises Maryam? Maryam promises what? خب بعد WH وقتی که وسط جمله میاد اول بیاد توی عبارت جمله بار اسمی. پس این غلطه. حتما این نکته رو میخواستم بهتون بگم. وقتی که توی سوال کنکور یا هر آزمونی که میخوایم بریم شرکت میکنین حتما اون عبارتی که غلط میبینیم روش خط بکشین. حالا اینجا امکانش هم نیست. اینجا روش خط میکشین که دیگه اصلا بررسیش نمیکنین. خب WH اول میاد. What does Maryam promise؟ با ساختار جمله وارمون میشه سوالی که غلطه. اینا خط میخوره. What promises Maryam؟ اینجا فعل اول اومده بعد فاعل. این هم غلطه. پس بعد اول فاعل بعد فعل. What Maryam promises. سوال 6 که مال سوال 8 کنکور هم هست. I don't know where they come from. Where did they come from? Where are they from? Where did they come from؟ این هم همون ساختار جمله بار اسمیه. where اول میاد. where did they come from سوالیه غلطه. where did they come from غلطه. where they come from درسته. where are they from غلطه چون سوالی. سوال
7 مال سال 90 کنکوره. Can you tell me how far from here to your university? There is, it is there. خب how far سوالیه اومده وسط جمله، بعدش یک خبری بیاد. It is درسته، is it و is there سوالیه غلطه، there is هم غلطه. My teacher and advisor to my parents tomorrow. سال 90 کنکور سراسریه. معلم من و مشاورم میخوان صحبت بکنن در آینده نزدیک با والدین من فردا. خب are going to درسته. will مال آینده دوره. is going to talk. is غلطه به خاطر اینکه اینها جمعه دو یا بیشتر از دو نفره. will going to هم که سال 9 she works all day and doesn't eat anything. I think she sick. خب در میگه اون همه روز کار میکنه چیزی نمیخوره. من فکر میکنم مریض میخواد بشه. خب پس is going to get درسته. سال 10 he is one of our best basketball player. Did you see how that goal he made? He makes. Does he make? Did he make? خب does he make و did he make سوالیه غلطه. he made درسته. برای چی؟ به خاطر اینکه اینجا دید اومده. دید مال زمان گذشته، made مال زمان گذشته. جواب هستم حالا اینجا آوردم. جزوانم اگه بخواین در اختیارتون قرار میدم. خسته نباشید.